الهی راز دل با تو چه گویم که تو خود راز دلی، دانه و لانه و بال و پر و پرواز دلی. درود به همه شما بینندگان چنل رازمند. فراز هستم و خوش اومدی به یکی دیگه از ویدیوها. امیدوارم که این ویدیو هم برات جذاب و لذت بخش باشه. قبل از اینکه بخوایم بریم سراغ پیام امروز، یک اتفاق روحانی، یک تجربه شیرین امروز تو زندگی من رخ داد و دوست داشتم با شماها برای اولین بار و اولین جا به اشتراک بذارم. من هر روز صبح خب از خواب که بیدار میشم میرم پیاده روی. این برنامه خیلی وقت منه، 6:30 تا 7، 1 ساعت من میرم پیاده روی و همیشه توی این پیاده روی که مراقبه میکنم با خدای خودم رفیقم باش، خب تو یک نظر بهش وصل میشم و بابت همه چی شکرگزاری میکنم، علیرغم این که من خیلی وقت دارم این کار رو انجام میدم و اون صبح زیبا، اون صبح قشنگش، صدا پرنده ها، اون منظره و طبیعت رو من لمسش میکردم، ولی هیچ وقت لازم نمیدیدم بابت این یکی خدا رو شکر کنم. دلیل این که خدا رو شکر نمیکردم به خاطر اون صبح زیبایی که خلق کرده، میدونی این بودش که میگفتم خب این که فقط برای من اینو خلق نکرده، این مجبور بوده دیگه، این خدا مجبور بوده واسه همه بنده ها که توی این مسیر دارن پیاده روی میکنن یا همه کسایی که این موقع صبح بیرون هستن و کار و فعالیت اجتماعیشون رو شروع کردن، مجبور بوده اینو خلق کنه. واسه من تنها که نکرده که ولش کنم، اینو واسش لازم نیست شکرگزاری کنم، برم سر وقت اون چیزایی که خودم میخوام، بابت فلان موضوع کاری، بابت فلان پروژه، بابت فلان خواستم، بابت چه میدونم عوض کردن مثلا ماشین، بابت فلان داستان، همش شخصی بود و اون مواردی که کلی بود و میگفتم لازم نیست اینو شکر بکنم. نه از سر حسادت ها، از سر ندونستن، از سر آگاه نبودن. امروز یه دفعه شستم خبردار شد، آگاه بودم، گفتم که من چیکار دارم با بقیه؟ به هر حال من خودم دارم یه سهمی از این دارم میبرم دیگه، یک قسمتی از این صبح که حداقل مال من هست، حالا هر چقدر کوچیک، من بابت اون خدا رو شکر کنم، بابت اون سهم خودم شاکرش باشم. به والله باور نمی‌کنی وقتی که یکم دوباره دور و برم رو نگاه کردم، صدای پرنده ها رو مرور کردم و گفتم خدای شکرت بابت این صبح قشنگت، بابت این انرژی که هست، بابت همین درکی که امروز فهمیدم باید بابت اینم سپاسگزار باشم. توی یک لحظه احساس کردم صاحبش شدم، احساس کردم اون لذت بردن، اون فضا جزو دارایی های منه، جزو اموال منه، جزو داشته های منه و گفتم که خب پس اگر تا آخر شب 1000 تا داستان هستش، 1000 تا اتفاق، اگه چند تا ناملایمات هم توی زندگیم دیدم اشکال نداره، من یه همچین چیز به این بزرگی رو سر صبح دریافتش کردم و اینو دوست داشتم با شما به اشتراک بذارم، فارغ از هر صحبت کلیشه‌ای که شاید جایی شنیدید، جایی خوندید، ولی این واقعا درک امروز من بود و بابتش خدا رو شاکرم که این آگاهی امروز نصیبم شد که علی رغم تمام شکرگزاری‌ها، حتی اون چیزی که مال هم است، من سهم خودم رو انجام بدم، من خود متکی بودن رو یاد بگیرم، خود متکی بودن توی مادیات، توی اقتصاد، توی روابط عاطفی. منتظر این نباشم یکی از بیرون بخواد بیاد توی زندگیم حال من خوب باشه، منتظر این نباشم فلان داشته بخواد به داشته‌هام اضافه بشه تا حال من خوب بشه، چون اگر اینجوری باشه حال من هیچ وقت خوب نیست. من به ذات آدم پرحاشیه‌ای هستم و دوست دارم خواسته هام زیاده و دوست دارم زیاده خواه باشم، ناخودآگاه اینجوریه و از خود خدا میخوام کمکمون کنه که امروز بتونیم با داشته هامون حال خوبی داشته باشیم، امروز بتونیم خودمونو تو هر جایگاهی که هستیم بپذیریم و به مسیر ادامه بدیم. ببخشید اگه زیادی گویی کردم، بیدرنگ میریم سراغ پیام امروز، ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. تو ادامه ویدیو با من همراه باش.
خب رفیق، اگر نیت کردی و آماده ای، ببینیم غزل امروزمونو. صوفی گلی به چین و مرقع به خار بخش، وین زهد خشک را به می خوشگوار بخش. طامات و شعت در ره آهنگ چنگ نه، تسبیح و طیلسان به می و میگسار بخش. زهد گران که شاهد و ساقی نمیخرند، در حلقه چمن به نسیم بهار بخش. راهم شراب لعل زد ای میر عاشقان، خون مرا به چاه زنخدان یار بخش. یارب به وقت گل گنه بنده عفو کن، وین ماجرا به سرو لب جویبار بخش. ای آن که ره به مشرب مقصود برده ای، زین بحر قطره‌ای به من خاکسار بخش. شکرانه را که چشم تو روی بتان ندید، ما را به عفو و لطف خداوندگار بخش. ساقی چو شاه نوش کند باد صبوح، گو جام زر به حافظ شب زنده‌دار بخش. خب بریم ببینیم پیامش برای امروز من و تو چیه. این غزل 8 بیتی. این پیام بهش که نگاه میندازم یه کمی میخواد یک تلنگری به من و تو بزنه و میگه که علیرغم این که آگاه هستی، علیرغم این که شعور و معرفت لازمو داری، ولی یه سری تعصبات خشک و خشن که اصلاً در مرام تو نیست همراته. میگه با این افکار، با این اخلاقیات، با این صفاتی که یکم مناسب حال تو نیستش و از سر عادت انجامش میدی، تو رو ممکن از چشم دیگران بندازه و بابت اینها از خدا کمک بگیر، روی کاغذ بنویس، از خدا بخواه که خدایا کمکم کن مثلا این صفات از من دور بشه تا موجب سعادت و کامیابیت بشه. حالا اینی که میگم روی کاغذ بنویس، اینو پیام نمیگه، اینو من دارم بر حسب تجربه میگم. زمانی که روی کاغذ می‌نویسی سند میزنی، زمانی که روی کاغذ می‌نویسی اقرار میکنی و برطرف شدن نواقص اخلاقی فقط با اقرار کردن پیش میاد. تا موقعی که من نیام اقرارش نکنم و سند نزنم که گشایش صورت نمیگیره. تا موقعی که من دست کمک به سمتش تو دراز نکنم، تو که نمیای به من کمک کنی. تا موقعی که بچه گریه نکنه که مادر بهش شیر نمیده و هزار تا مثال دیگه که حتما حالا شما توی شبکه‌های مجازی، توی سوشال مدیا دیدید، توی این بحث‌های انگیزشی که تا درخواست نکنی. اینم واقعا همینه. نکن زمانی که من میام میگم پیام حافظ امروز چه پیامی برای من تو داره، دنبال چیز خارق‌العاده‌ای قرار نیست باشیم. من خودم به واقع به فال حافظ اعتقاد ندارم. شاید مثلا بگم فال حافظ روی تامنیل، روی کاور ویدیوم بنویسم فال، اون دیگه حالت کلیشه ایشه. من واقعا عنوانی که واسش دارم پیام حافظه. خب و قرار نیست پیشگویی صورت بگیره که حالا مسافری در راه داری، حالا قرار خرید و فروشی صورت بگیره. نه، همش بحث آگاهی و در لحظه زندگی کردنه. این که گیرنده هامون باز باشه برای دریافت و این هم همینه. میگه یه سری صفات منفی داری، سعی کن اینا ازت دور باشه تا قبل از این که از چشم دیگران بیفتی و برای انجام این کار جدا از این که باید تمایل داشته باشی، روی کاغذ بنویس و بابتش چند دقیقه با خدای خودت توی تنهایی صحبت کن که این اتفاق بیفته که بتونی به کمال برسی، به سمت سعادت و شادکامی برسی. نکته به شدت مهم دیگه این پیام اینه که آقا تو لحظه زندگی کن. این دنیا اصلا ارزششو نداره که بخوای هرس بخوری. از فرصت‌هایی که برای شادی پیش میاد استفاده کن و قانع باش. و اینو نمیدونم چند وقت همراه من هستی توی این چنل، قانع بودن با تنبلی کردن فرق داره. قانع بودن حد و مرز داره، تنبلی کردن هم حد و مرز داره. اینو بشناس، اینو روش همین که بهش فکر کنی ناخودآگاه آگاه میشی نسبت بهش
و اینکه میگه قانع باش، از فرصت‌های کوچیکم برای شاد بودن استفاده کن. یه فیلم خوب، یه سریال خوب، یه فنجون قهوه با یه دوست خوب، اینا خودش ارتعاش میاره. یه سنگریزه کف اقیانوس میفته و یک حبابی بلند میشه، میاد روی سطح آب و یک موجی رو درست میکنه. فرصت‌های کوچیک، آگاهی‌های کوچیک میتونه امواجی بزرگ رو در زندگی درست کنه. دنبال همون حباب‌ها و سنگریزه‌های کوچیک باشیم برای درست کردن توی زندگی. و در آخر این پیام پر انرژی، پر واضح اینو بگم که انتقاد پذیر باش، اشتباهات خودمون رو بپذیریم که به زودی مطمئنم هممون، از جمله خودم، چرا خودمو نگم، مطمئنم با انرژی دارم میگم، به مقصودمون میرسیم. و سپاس بابت این پیامی که به شدت برای خود من مبارک بود، نه برای من، برای هممون، وقتی اینو کامل درکش میکنم. و سپاسگزارتم که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردی. روز یعنی همه ی شهر پر از بوی خداست. آبری گفت که این مطلق نادیده کجاست؟ شاپرک پر زد و با رقص خود آهسته سرود. چشم دل باز کن، این بسته به افکار شماست. پوینده باشی و پایدار.